به نام خدا با عرض سلام خدمت شما علاقه‌مندان به دوره طراحی صفحات وب با یکی دیگه از جلسات جذاب طراحی صفحات وب در خدمت شما عزیزان هستم. ما توی جلسات قبلیمون یک همچین صفحه‌ای رو طراحی کردیم و دوست داریم ضمن اینکه مطالب جدیدی رو یاد بگیرید بتونیم پروژه رو رفته رفته کاملتر کنیم و انشالله شما هم در نهایت بتونید یک وبسایت خیلی خوب رو طراحی کنید. خب من تصمیم دارم مثل سایت دیجیکالا مثلا بالای سایتم چند تا عکس قرار بدم، هرچند که این ساخت اسلایدرها نیاز به برنامه‌نویسی جاوا اسکریپت داره. اگر میخواین یک اسلایدر خیلی خوشگل داشته باشید، ولی ما سعی میکنیم فعلا به صورت عادی چند تا عکس بالای سایتمون قرار بدیم. خب من مد نظر دارم توی این قسمت VIP که قرار دادم توی کد هام، یه قسمت قرار دادیم به عنوان دایو VIP. توی این دوست داریم بیایم و به جای این باکس ها یه چند تا عکس قرار بدیم. خب من اینجا میام اول نگاه میکنم، میتونم اگر بخوام 3 تا عکس قرار بدم بیام و در واقع اینجا رو تبدیل کنم به یک باکس و اینجا هم 2 تا باکس. برای همچین کاری میتونیم چیکار کنیم؟ من توی سکشن VIP میام یک ایمیج src می نویسم. خب ایمیج src و نام عکسم رو که اینجا فکر کنم نامش .jpg باشه رو جلوش می نویسم .jpg. و اینجا من ایمیج رو کامل نوشته بودم، یعنی خب نیازی به این نداره. یه تست بگیریم. خب این عکسه ببینید با کیفیت بالا اومد اینجا قرار گرفت و حتی اگه ما بیایم توی استایلمون جایی که VIP هست، اینجا یه VIP داریم دیگه، اصولا به این باکس ها هم نیازی نداریم فعلا. اینجا من میام به توی VIP یک پایینش می‌نویسم VIP IMGش اینطوری باشه، بالفرض ویتش 70% باشه. خب یه سیو کنیم. خب همونطور که مشاهده میکنید این 70% از این قسمت رو میگیره. من میتونم اینجا بنویسم برد رادیوسش مثلا 20px باشه. خب ببینید باعث میشه که اینجا یه ذره کوسی بگیره مثل این، ببینید حاشیه‌شو نرم کنه به قول معروف. یا اگر اومده بودم اینجا توی کدها براش پدینگ نوشته بودم، مثلا پدینگ، یه نکته بهتون میگم، هر وقت ما می‌نویسیم VIP IMG دیگه یعنی عکس هایی که توی این VIP هست این اتفاق روش بیفته. مثلا میگم 5px باشه. خب یه ذره فاصله بگیر از همه طرف، ببینید اینجا یه ذره فاصله بگیره از این قسمت سایتمون. یه ایرادی هم که اینجا برخورد میکنیم، خب عکس بعدی هم که توی این VIP قرار میگیریم قطعا این ویت روش عمل میکنه. من میام اینجا توی ایندکسم عکس بعدی رو قرار میدم.
img src کدوم عکس رو قرار بدیم؟ من چند تا عکس رو ذخیره کردم از دیجیکالا برای اینکه به شما نشون بدم. مثلا 3.jpg خب اگه من اینو بیارمش، خب اینم 70% جا نیاز داره دیگه. ببینید قطعا میاد پایینش قرار میگیره. اما چیکار کنیم که همچین موقعی بیاریم کنارش قرار بدیم؟ میتونیم اینجا یه استایل بنویسیم، استایل، یه ویت رو اینجا براش تعریف کنیم. خب اونجا فکر کنم 70% نوشته زده بودیم، اینجا کنیش 25%. خب یه رفرش، ببین 25% شد، اومد اینجا قرار گرفت. یا میتونم یک عکس دیگه هم قرار بدم. ببینید image rc مساوی با 4.jpg فکر کنم باشه. من مجبورم بیام اینجا 6 هست، 6.jpg. و دوباره برای اینم باید یه استایل قطعا قرار بدیم. ویتش رو 25% کنم و کنترل اس. خب یه رفرش. خب این عکس اومد اینجا قرار گرفت. چرا نیومد اینجا بالا قرار بگیره؟ خب قطعا ما باید، اگه یادتون باشه، من برگردم سایت Laboratory Schools، اون قسمت پوزیشن رو میخوام یک بار یادآوری کنم. توی CSS من رفتم روی و قسمت پوزیشن. قسمت پوزیشن رو یه بار دیگه میارم. ببینید قسمت پوزیشن اگر خاطرتون باشه ما مشخص میکردیم که کجا بیاد قرار بگیره. ببینید پوزیشن چی داشتیم؟ ریلیتیو داشتیم. ببینید چند نوع پوزیشن ما داشتیم اگه خاطرتون باشه. ببینید ابسولوت داشتیم. ببینید ما میتونستیم مشخص کنیم که کجا بیاد قرار بگیره، مثلا برای یک عکس. پس من میتونم بیام ایمیج اینو حتی بعد از این بنویسم چی؟ بنویسم پوزیشنش چی باشه؟ پوزیشن این از نوع ابسولوت باشه. یه بار ببینیم نتیجه‌مون رو. ببینید الان دیگه اومد بالا قرار گرفت. و همچنین میتونید برای این هم همچین چیزی رو بنویسید. خب متاسفانه این میاد بالای این قرارش میده که ما دوست نداریم همچین اتفاقی بیفته. اگر ریلیتیو بذاریم چه اتفاقی میافتاد؟ یادتون هست؟ ریلیتیو ببینید اینو پایین قرارش میداد. اگه من اینو ریلیتیوش کنم، ببینید اینم یه ورد دقیقاً قرارش میداد اینجا. یعنی یکی شما ریلیتیو میذاشیم، اون یکی رو ابسولوت. من یه کاری میکنم، اینم ابسولوتش میذارم. حالا ببینید اگه من این کار کنم میان روی هم قرار میگیرن. حالا میتونم بیام به یکی از اینها یک چی بدم، یا کلیر میدیم. کلیر مثلا میگم رایت. خب کلیر اینجا خیلی کار ما رو راه نمیندازه. من میتونم بیام یه تگ دیگه هم بهش بدم مثلا مارجین تاپ بالفرض 300 px. با مارجین هم قابل تنظیم هستیم، یعنی خیلی رفت پایین، مثلا 250 px.
و میاد بالاتر. صد خیلی چیز شد. 150. خب این عکسه اومد نزدیکتر. حالا اگه خواستیم میتونیم حتی اینو مثلا کنیمش 20%. اینم 20%. ابعادشون یه طوری هست که ممکنه از این بزنه بیرون. یه همچین حالتی میگیره و خب ما اگه روش کار کنیم میتونیم خطا خیلی زیباترش کنیم. مثلا بیایم این VIP مون رو که اینجا بهش یک هایت دادیم اینو کنیمش مثلا 350 px. اگر اینجا می کلیک راست کنیم، خب گزینه آخر رو بزنیم، اینجا میتونیم اینو تنظیمش کنیم. توی VIP مثلا 350 380ش کنیم، 380 px. ببینیم میاد تا اینجا 390 px. میتونیم اینجا دیگه همزمان مشاهده کنیم که تا چقدر قرار میگیره. حالا اینجا میتونیم مثلا چند تا تبلیغ دیگه هم حتی قرار بدیم با رعایت فاصله ها. یکم بر روی فاصله هامون قطعا کار کنیم. حالا من چند تا فاصله گذاشتم و هم که از پوزیشن ها میتونید کمک بگیرید و اون شکلی که خودتون دوست دارید بیاین تنظیم کنید. یعنی وقتی پوزیشن میذاریم میتونیم با لفت و تاب باز این کار رو انجام بدیم. راه زیاده برای این کار، فقط کافیه که یک مرور روی این پوزیشن ها داشته باشید. خب من این دوتا رو فعلا نمیخوام داشته باشم، میخوام یه تبلیغ بالای سایتم باشه. خب ببینید این دوتا نباشن و این عکس رو که ایمیج هم هست اینا هم بیام یه ذره بزرگترش کنم، 100%ش کنم. خب الان اینطوری میشه، اصلا این صفحه هم میزنه بیرون. بذارید کنیمش 95%. یعنی خب خیلی کوچیک میشه. 98%. ما تا 99ش نکنیم اون چیزی که میخوایم نشه. خب الان خوب شد. یا این بک‌گراند پشتی رو هم که خواستیم میتونیم بیشتر اضافهش کنیم، یا این VIP رو هایتش رو کنمش 400 px. یا اینکه اینجا یک کلیک راست کنیم، گزینه آخر رو بزنیم، راحت تر هستیم خطا. روی VIP اینجا کلیک میکنیم، اینجا اندازش رو مثلا میکنم یه بار 500 550 که فکر کنم خوب باشه. 550 خوب هست. اینجا تغییر نمی‌کنم. بعد از اینکه اینجا اومدید تستتون رو انجام دادید میتونید بیاین اینجا مثلا اینو کنیدش 550. یا اینجا پدینگ رو دوباره میتونیم یه ذره مثلا بیشتر کنیم که یه ذره فاصله هاش بیشتر باشه. خب این قطعا قشنگتر میشه. خب ما یک تبلیغ این بالای سایتمون داریم به این بزرگی. حالا شما میتونید عکس‌های کوچیک‌تر رو انتخاب کنید و همین که میتونیم مثلا بک‌گراندمون رو هم یه رنگ بهتر بهش بدیم. ببینید معمولا سعی می‌کنن سایت‌ها همچین رنگ‌هایی رو انتخاب کنن. حتی میتونیم بعض وقتا روی سایت‌های دیگه هم این کار رو انجام بدیم. یک کلیک راست کنیم و گزینه آخر رو توی گوگل کروم
برگزینیم و بعد بیایم اگه خواستیم اینجا ببینیم که چه رنگ‌هایی استفاده کرده مثلا. رو این کلیک میکنم. هر کدوم از اینا که کلیک کنیم میتونیم خصوصیات صفحه‌اش رو مشاهده کنیم. خب من میخوام در ادامه بیام و یک سری محصولات رو برای فروش قرار بدم توی سایتم. یه سیو کنیم. ما یه تگی داریم، حالا سکشن، که باعث میشه ما بتونیم یه قسمت به سایتمون اضافه کنیم. حالا هر قسمتی میتونه باشه، قسمت تبلیغاتی باشه، قسمت یادداشت باشه، پیام مدیر باشه، هر چیزی باشه. ما یه تگ داریم به نام آرتیکل، از HTML5 اضافه شده. آرتیکل در واقع برای پست ها، نمیدونم انجمن ها و موارد این شکلی به کار گرفته میشه. من یه آرتیکل میذارم، میخوام یه مطلبی رو اینجا بنویسم، یا با سلام. کسی این کار نمیکنه البته، ولی خب من میخوام به عنوان تست بزنمش. جمع آیتی خوش آمدید. خب الان ببینید که رفرش که کنم پایینش یه متن میاد و به این شکل اینجا قرار میگیره که این آرتیکل هم دوباره میتونیم بهش کلاس بدیم، بهش آیدی بدیم و هر جور که دلمون خواست تنظیمش کنیم. یا اینکه میتونیم اصلا به جای آرتیکل دادن از سکشن هم استفاده کنیم، ولی معمولا یه قسم مستقل میان برای پست ها و انجمن ها و اینا توی این قرار میدن. من میام و فعلا میخوام از سکشن استفاده کنم. همچنان سکشن و اینجا یک باکس رو میخوام داشته باشم. میتونم سکشن های تو در تو هم بسازم. به عنوان یک محصول که قراره، یا محصولاتی که قراره خرید و فروش بشه، کلاس میذارم. میخوام همه باکس ها مشابه هم باشه، کلاس باکس نامش میذارم. خب مجددا میام توی استایل ها و این قسمت پایین عکسه یک باکس می نویسم، چون کلاس هست. میگم هایتش 200 px باشه و ویتش هم 200 px باشه. بک‌گراند کالری بهش میدم. میخوام یالت خاکستری مانند داشته باشه، خیلی هم کم رنگ باشه. اگه توی رنگ هایی که توی سایت ها هست بریم جستجو کنیم، قطعا خب رنگ های استاندارد و خوبی میتونیم پیدا کنیم. هرچند اینجا هم که رنگ هایی داره. مثلا این رنگه. و یک بوردر رادیوس بهش میدم. بوردر رادیوس باعث میشه که مثلا اطرافش رو یه ذره گرد کنه. خب یه اینجور کادری اومد رو من قرار گرفت، خیلی چیزش زیاده، بذار 15ش میکنم. یک پدینگ هم بهش میدم، پدینگ 10 px که از همه طرف فاصله بگیره. انگار پدینگش کار نکرد. خب یه کاری کنیم، بیایم و
برای این سلکشنمون هم یک آیدی بنویسیم. آیدیشو بذاریم شاپ، مثلا قسمت فروشگاه ما. من قبل از این باکسه یک آیدی شاپ هم تعریف میکنم و اینجا هم بهش یک بک‌گراند کالر میخوام بدم. این شکلی باشه، چون هایت نداره تغییر نکرد. هایتش رو روی آتو بذارم. اگر کار کنه آتو خوبه. می‌بینید که آتو خیلی وقتا کار نمیکنه، میگن که دیسپلیش رو تغییر داده باشیم. مثلا من میذارم فعلا روی 1000 px. خیلی وقتا ما محصولات رو مثلا مشخص کنیم 5 تا مثلا نمایش بده. اگه بذارم مثلا 1100 px، یه قسمتی رو ما مشخص کردیم که محصولاتمون باشه. خب شاپ یه بار بررسیش کنیم. یه ویت هم بهش میدم 100% باشه. سیوش کردم. اینم سیو، یه رفرش. خب باید مشکل رو بررسی کنیم چرا این قرار نگرفته. بعد از این سکشنمون یه دایو اینجا بوده، خب مربوط به کلاس سایت بوده. یک سکشن اینجا مربوط به VIP هست. سکشن بعدی مربوط به باکس هست. خب یک سکشن اینجا من دادم. خب اینجا اشتباه نوشتمش، چرا که تو سکشن بسته اومدم اینو نوشتم، باید توی این سکشن آیدی میدادم. یه اینتر بزنیم تا گم نکنه چشمون. خب الان اومد قرار گرفت و خب 1100 تا خیلی هم زیاد هست. من میکنمش فعلا 600 تا. خب این ما پدینگش هم الان میبینیم که جواب داده. یه پدینگ رایت هم بهش بدم 10 px. اصولا باید انجام میشد ولی خب نمیدونم چرا این اتفاق نیفتاده و چسبیده. باید بیشتر بررسیش کنیم. یا یک پدینگش رو یه بار بیشتر بدم ببینم تغییر میکنه. پدینگ 20 px. جالب، از بالا تغییر کرد، اینجا تغییر نکرد. یه بار من کپی پیستش میکنم اینو. هر وقت میخوایم این باکس رو زیادش کنیم اصولا باید بیایم چیکار کنیم؟ این شاپه رو که نه، این کلاسه رو باید بیایم کپیش کنیم. ببینید اگه من بذارمش بعد از این اینطوری میشه. یکی که میاد پایینش قرار میگیره که البته ما یه تکه بهش بدیم میاد اینجا کنارش، اونجا دیگه کار نداره. ما این پدینگی که دادیم اصولا باید راحت جواب بده. یه بار دیگه بنویسیمش پدینگ 10 px. خب این کار نمیخواد با ما راه بیاد. خب اشکال نداره. من توی این سکشن باکسه البته خیلی وقتا اینجا دایو هم می‌نویسیم. مثلا ما از دایو استفاده کنیم. سکشن هامونو خیلی اینطوری استفاده نکنیم. این چرا؟ چون می‌خوایم سکشن شاپ بشناسیم اینجا رو، دیگه اینا رو به عنوان دایو بنویسیم داخلش. و اگه سکشن زیاد باشه بیشتر ما گیج میشیم. خب باکس
و سکشن شاپ که اصولا باید این سکشن الان درست جواب بده. یه بار سیوش میکنم. خب من باید یه لحظه ببینم چرا این سکشنی که اینجا قرار دادیم درست عمل نکرد. چرا که سکشن آیدی شاپ بهش دادیم اصولا باید الان یه رنگ دیگه داشته باشه. خب شاپ ویدش 100% هست، هایتش اینه 600 پی ایکس هست و اصولا نباید ایرادی داشته باشه. شاپ سکشن شاپ هست، وی آی پی هست، تایپ هم که اینجا ما رو کل بسته شده. خب ما تا اینو برطرف کردیم، بیایم سراغ این کدمون رو فعلا درست کنیم، اونم بالاخره درستش میکنیم. توی شاپمون توی باکسمون تصمیم داریم که یک فلوت بنویسیم. فلوت باعث میشه که مثلا اگه من مثلا فلوت لفت این بیارشون سمت چپ قرارشون بده. یا اگه اینجا بنویسم فلوت رایت یعنی اونی که کنارش هست رو جلسه قبل کار کردیم. فلوت رایت سمت راست باشن. من یک مارجین هم میخوام بهشون بدم، مارجین 10 پی ایکس که باعث بشه از بیرون بهشون فاصله بده. ببینید اینطوری میشه الان که درست‌تر هست. فقط الان ما مشکلمون با این شاپه هست که باید بررسیش کنیم چرا واقعا داره از ما اخطار میگیره با وجودی که کدهای ما اخطاری داخلشون دیده نمیشه. آها درسته، اینجا یک حروف اضافی خورده. خب سیوش میکنم و حالا یک رفرش. الان درست شد. ما حتی میتونیم بالای اینا هم بیایم یک عکس قرار بدیم. مثلا چطوری دیدین خیلی سایت ها که خود ویو قرار میده بحثش تبلیغات خوشگلی دارن. مثلا توی ایندکس ما اینجا میتونستیم قبل از این یک سکشن بذاریم، مثلا آیدیش هم ایدی باشه، یعنی به عنوان تبلیغاتی نباشه. و بعد بیام توی استایل برای اینم یک کد بنویسم. آیدی گذاشتیم دیگه. آره نامبر ایدی بک‌گراند ایمیج بهش بدیم. بک‌گراند ایمیج URL داشت و اینجا آدرس. یکیشون فکر کنم b.jpg یه عکس نواری هست که رفرش کنم. خب من بهتره که اینجا بیام یک ویتو هیت هم بهش بدم. ببینیم خودش اندازش چنده، تو اینطوری معلوم نمیشه. گفته 105 هست. 105 من اینجا هیتش رو میذارم 105 پی ایکس و ویتش هم چند بذارم 100%. این عرضش 100% باشه و ارتفاعش 105 پی ایکس. یک رفرش ببینید یک تبلیغ دیگه هم میاد اینجا قرار میگیره. بعد اینا تا لینک روش بذاریم که کلیک روش میکنیم بره یک صفحه دیگه. خب اینجا من روی این باکس هایی که قرار دادم تصمیم دارم که بیام و این بالاشون
مثلا نام محصول رو بنویسم. ببینید نام محصول. خب اینجا دایو کلاس بود که یه باکس بود. میخوام توی این، ببینید من میارمش خط بعد، اینو هم فعلا پاکش کنم، یک باکس بیشتر نداشته باشیم. توی این میام اینجا یک دایو مینویسم، دایو بالفرض آیدیش رو میذارم باکس تیتر. این تیتر اون باشه. مثلا اینجا یه متنی هم بنویسم، مثلا ما محصولاتمون دیجیتالی هست، مثلا دوربین عکاسی کانون، مثلا اگه درست نمیشون کانونه یا کانون درست میشن فارسیش. خب الان رفرش کنم این میاد بالاش قرار میگیره. من میتونم بیام برای این عنوانه دوباره کد بنویسم. چجوری؟ ببینید این رو هم بهتره که ما کلاس بگیریم. چرا کلاس میگیریم؟ چون قراره که چندین جا تکرار بشه. ببخشید من یه لحظه گوشیم رو سایلنت کنم. خب اینو میتونیم کلاس بذاریم، چرا که توی بقیه باکس ها هم قراره تکرار بشه. خب میام توی استایل و برای اینم دیگه کد می نویسم. کدم که می نویسم بیام بعد در پایین باکس هم دوباره کلاس باکس تایتل. درسته دیگه، اینجا باکس تایتل نوشتم، باکس تیتر نوشتم، باکس تیتر. خب اینجا میتونم بهش بدم ویتش مثلا چقدر باشه، 90% باشه. 90% دیگه بر اساس اون باکسمون در نظر میگیره. میتونم بگم بک‌گراند کالرش مثلا یک خاکستری تیره تر باشه. یا این رنگش میکنم، یا کالرش میتونم بگم رنگ متنش سفید باشه. خب یک این الان اینطوری شد. یا میتونم بگم الاین خب خوبه. میتونم یک کار دیگه هم روش انجام بدم، بیام پایینش هم یک عکس قرار بدم. مثلا باکس img. خب من بودم کلاسش رو نوشتم، هنوز براش اونجا چیزی تعریف نکردم. بگم بالفرض این یه هایت 70% داشته باشه. ببینید اینجا که من نوشتم 90، اگر براش یه هایت هم نوشته بودم خب قشنگتر میشد. بگم مثلا 10 px باشه و بگم مثلا اینجا دیگه ما براش یا عکس اینجا در نظر بگیریم یا عکس رو توی HTML هامون بنویسیم. الان ببینید من اینجا رفرش کنم، خب این 10 تا خیلی کمش بود.
مجبوریم بیشترش کنیم، 20 تاش کنیم یا 25 تا یا 30 تاش کنیم. خب الان بهتر هست. متنش هم بعدا میاریم وسط قرار میدیم. یا میتونستیم بهش بگیم تو این تیتر هم خیلی قشنگ میکنه کار ما رو، بورد رادیوس بهش بدیم. بورد رادیوس بهش بدیم مثلا لبه هاش 10 پی ایکس نرم بشه. ببینید خب اینطوری شد. ویت ما اگه 100% باشه یا 95% باشه قطعا بهتر هست. خب اینطوری شد. متنش که درست بشه اینم جذابیت خاص خودش رو پیدا میکنه. رنگش هم میتونیم یه رنگ جذابتر بذاریم. حالا من رنگاشو برام تو سایت های مختلف در بیارم. مثلا نارنجی باشه. نارنجی که باشه خب اینم خطا رو بلکش کنیم. و یا رنگ های بهتر که باید امتحان کنیم روش. البته سفید هم خوب بود. پایینش میتونیم عکس قرار بدیم با این وجود. گفتیم هایتش یک فعلا من رنگ بهش میدم که بعدا بیایم یک محصولم بهش اضافه کنیم. فعلا یه رنگ این شکلی. خب اینجا قطعا نباید قرار بگیره، چرا که ما باید بریم توی index.html مون اینجا هم اینو بنویسیمش. تو کدوم قسمتش؟ توی قسمت پایین از این یه دایو دیگه می نویسیم. دایو کلاس باکس ایمیج. اگه خواستیم میتونیم تگ ایمیج رو مابین این دایو هم بنویسیم که امتحان خواهیم کرد. خب یک دایو دیگه میخوایم بنویسیم مثلا برای جزئیات محصول و کلاس دیتیل منظورم. باکسی هم بذاریم که بعداً که کدهای CSS مون زیاد میشه قاطی نکنیم. بنویسیمش جزئیات. اینجا بنویسیمش جزئیات. یه رفرش. بیایم اینجا. خب جزئیات اومد. برای جزئیات هم همچین کار رو انجام میدم دیگه. برای جزئیات هم یک تگ مشابه این قرار میدم. باکس کلاس باکس دا و چی بود؟ دیتیل مشابه این. خوب باشه. من چی رو کپی کردم؟ خب این نه، اشتباه کپی کردم. یا یه چیزی که هست میتونیم باکس تیتر رو که اینجا مثلا استفاده کردیم برای اونم به کار ببریم. ما اینم بد نمیشه. اگه من اینجا باکس تیتر رو بنویسم، باکس تیتر، یعنی اون کلاسه رو برای این خصوصیات جزئیات هم به کار بردم و خیلی هم خوب میشه. ببینید پایینش هم اینطوری میشه. حالا اگه خواستید با رنگ دیگه ای باشه میتونید برید اونجا تغییرش بدید که قطعا هم همچین کار رو انجام خواهیم داد. و پایینش هم میتونیم یک قیمت اضافه کنیم. مثلا قیمت و سیوش کنم. خب این طرح اولیه ما تا این جلسه هست. انشالله توی جلسات بعدی کارمون رو تکمیل تر خواهیم کرد. تا جلسه بعدی خدا نگهدارتون.